سلام، اینجا خانه گیتار ایرانه. تو این ویدیو میخوایم یاد بگیریم که چطور گیتارمون رو به روش‌های مختلف کوک کنیم. برای اینکه ما گیتارمون رو کوک کنیم، ابتدا لازمه که ما اسم نوت سیم هامون رو در حالت آزاد بلد باشیم و همچنین ترتیب نوت ها رو بدونیم که در ویدیو آشنایی با نوت های موسیقی کاملا توضیح داده شده. اولین نکته‌ای که لازمه در کوک کردن بدونیم اینه که با کارکرد گوشی‌های گیتارمون آشنا باشیم و اون به این صورت هستش که من اگه گوشی گیتار رو از دید خودم به سمت چپ بچرخونم، در واقع دارم سیم رو صفرتر میکنم و به سمت نوت‌های بالاتر حرکت میکنم و اگه گوشی رو به سمت راست بچرخونم، دارم سیم رو شلتر میکنم و به سمت نوت‌های پایین‌تر حرکت میکنم. برای کوک کردن گیتار از وسیله‌ای به اسم تیونر استفاده میکنیم که تیونر کارش اینه که با آنالیز کردن فرکانس صداها نوت‌های موسیقی رو برای ما مشخص میکنه که حالا انواع مختلفی داره، ولی خب راحت ترین و قابل دسترس ترینش نرم افزارهایی هستش که روی گوشیامون میتونیم اونها رو داشته باشیم. حالا میخوام این گیتاری که دستم هست رو که یه گیتار ناکوک هست رو کوک کنم. همونطور که دارید میبینید از یک نرم افزاری در گوشیم دارم استفاده میکنم که همه نرم افزارهای دیگه یک فضای مشابه همین نرم افزار رو دارن. خب میرم از سیم ششم که سیم می هستش، میخوام از این سیم شروع کنم به کوک کردن. خب سیم ششم رو به صدا در میارم. همونطور که دارید میبینید نرم افزار داره نوت ر رو به من نشون میده. خب میدونم که نوت ر قبل از نوت می هستش و برای اینکه به نوت می برسم باید به سمت نوت بالاتری حرکت کنم. پس باید گوشی گیتارم رو به سمت چپ بچرخونم تا سیم گیتار سفت بشه. آهسته این کار انجام میدم، به می بمول میرسم و سعی کنید این عقربه که اونجا دارید میبینید دقیقاً بیفته روی وسط که دقیقاً نوت می رو داشته باشیم. میتونیم یه خوردم این سیم ها رو باش بازی کنیم که سفت بشه به این شکل. حالا میرم سراغ سیم بعدی، سیم پنجم. خب همونطور که میبینید داره نرم افزار نوت سی رو به من نشون میده و از طرفی میدونم که سیم پنجم باید سیم لا باشه و نوت سی بعد از نوت لا هستش، بنابراین باید به سمت نوت‌های بمتر و پایینتر حرکت کنم. پس باید گوشیم رو به سمت راست بچرخونم تا سیمم کمی شلتر بشه. به این شکل. خب حالا میرم سراغ سیم چهارم که سیم ر هستش. خب همونطور که میبینید نوت دو دیز رو داره به من نشون میده و میخوام که سیم چهارم هم سیم ر باشه، بنابراین میدونم که نوت دو دیز نیم پرده عقب‌تر از نوت ر هستش، بنابراین دوباره باید سیم رو سفت کنم. به این شکل کاملا روی نوت ر و به همین ترتیب سیم های پایینی هم کوکش میکنم. روش دیگه ای که گیتار رو کوک میکنیم کوک کردن به روش گوشی هستش که در این روش ما باید حتما از کوک بودن یک سیممون مطمئن باشیم که میتونیم از نوازندهایی که اطرافمون هستن کمک بگیریم و از کوک بودن اون سیم به خصوص مطمئن باشیم. ما در ویدیوهای قبلی یاد گرفتیم که نوت‌هایی که روی صفحه انگشت‌گذاری ما وجود دارن چی هستن و خب باید بدونیم که فرت پنجم هر سیم با سیم پایینیش هم صداست. ببینید مثلا فرت پنجم سیم ششمم که نوت لا هستش با سیم پایینی که نوت لا هستش کاملا برابر و هم صداست و همینطور فرت پنجم سیم پنجم که با سیم چهارم هم صداست و فرت پنجم سیم چهارم که با سیم سوم هم صداست، نوت سول. و اما فرت چهارم سیم سوم که میشه نوت سی که با سیم پایینیش یعنی سی کاملا برابره و همینطور سیم فرت پنجم سیم
دوم که نوت می هستش با سیم پایینیش کاملا برابره. به این ترتیب ما میتونیم یک سیم رو مبنا قرار بدیم و سیم‌های دیگر رو با توجه به اون کوک کنیم. خب این روش یه ذره شاید در وهله اول سخت باشه، ولی با تقویت گوش موسیقاییمون به مرور این کار برامون راحت میشه. اما در کوک کردن ما باید نکاتی هم رعایت کنیم. اولین نکته‌ای که ما باید بدونیم اینه که ما همیشه گیتارمون رو از نوت پایین به سمت نوت بالا کوک میکنیم تا گیتارمون دیرتر از کوک خارج بشه. برای مثلا اگه سیم ششمم که میدونم نوت می باید باشه، اگر کمی بالاتر از نوت می بود، من سیم گیتارم رو شل میکنم تا به نوت پایینتری از نوت می برسم و دوباره مجددا گوشی گیتار رو صفر میکنم تا به نوت می برسم. نکته بعدی زمانی هستش که ما داریم از کاپو استفاده میکنیم. وقتی ما از کاپو استفاده میکنیم به علت فشاری که روی سیم ها وارد میشه، نوت های گیتارمون مقدار خیلی کمی بالاتر از حالت معمولشون شنیده میشن. بنابراین باید حواسمون باشه که گیتارمون رو کمی پایین تر از حد معمول کوک کنیم تا صدای نوت های گیتارمون دقیق تر باشه. امیدوارم این ویدیو براتون مفید بوده باشه و ما خوشحال میشیم که سوالات و همچنین نظراتتون رو در شبکه‌های اجتماعی برای ما ارسال کنید.